دوستای عزیزم، امیدوارم که هر جا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. سلام، حالتون چطوره؟ عیدتون مبارک. 100 سال به این سالها. امیدوارم سالی پر از عشق، سلامتی و برکت داشته باشید. من هم سال جدید رو، سال 1402 رو به همه مخاطبای عزیزمون تبریک میگم. امیدوارم که هر جا که هستید سال خیلی خوبی داشته باشید. یک توضیح هم بدم، ما مخاطبای غیر ایرانی زیادی توی کانال داریم که شاید ندونن عید نوروز چیه. در یک سری از کشورها مثل ایران، تاجیکستان، افغانستان، آذربایجان، گرجستان، قزاقستان و یک سری از کشورهای دیگه با آغاز فصل بهار سال جدیدشون شروع میشه و بهش میگن عید نوروز و این روزها رو جشن میگیرن. الان ما اولین باری که داریم به این شکل با شما مخاطبا صحبت میکنیم. الان هم تقریبا 1 سال و 9 ماه هستش که کانال یوتیوب رو راه اندازی کردیم و امروز که داریم این ویدیو رو براتون میگیریم نزدیک به 73,000 سابسکرایب داریم و افتخار میکنیم که یه خانواده بزرگی داریم. مرسی از اینکه توی این مدت همراه ما بودید، ما رو نگاه کردید، ویدیوهامون رو دنبال کردید، برامون نظر گذاشتید. این حمایت های شما برای ما خیلی ارزشمنده چون که مسیر ما رو میسازه و مرسی از اینکه همیشه ما رو حمایت میکنید. بله، همطور که مهسا گفتش، ممنونیم از همه حمایتاتون، ممنونیم از همه انگیزهایی که توی کامنت به ما میدید. شاید خیلی فکر کنن که کار ما آسونه، یه دوربین میگیریم و میریم تو خیابون و مرکز خرید و فیلم برداری میکنیم، در صورتی که حالا مخاطبایی که ما رو دنبال میکنن میدونن اینو که ما نزدیک به 500 تا ویدیو داریم و سعی کردیم که هر روز ویدیو بذاریم و برای هر ویدیو تقریبا از انتخاب مکان و رفتن و فیلم برداری کردن و ادیت و اینا روزانه 7 تا 8 ساعت از ما زمان میبره و ما به عشق شما این کارو میکنیم. برنامه ما برای سال جدید اینه که ویدیوهای بیشتری از شهرهای مختلف ایران و حتی اگر امکانش باشه از شهرهای خارج از ایران براتون بسازیم و این ویدیوها کمی متفاوت‌تر از محتوای سال قبل باشن و این نیاز به حمایت بیشتر شما داره. بله، ما یکی از هدفهایی که خیلی دوست داریم سال جدید بهش برسیم اینه که به 100,000 سابسکرایب برسیم و این حمایت های شما رو میطلبه و دوست داریم که همیشه حمایت شما رو داشته باشیم، چون واقعا زمانی که میریم فیلم برداری میکنیم همیشه به شما فکر میکنیم و خودمون رو جای شما میذاریم و دوست داریم که اون ویدئویی که میگیریم رو با جزئیات بیشتری تا اونجایی که میشه بگیریم تا شما هم از ویدیو لذت ببرید. باز هم سال جدید رو بهتون تبریک میگم و براتون آرزوی شادی و موفقیت دارم و امیدوارم که به هر چی که دلتون میخواد برسید. شاد و پیروز باشید، لبتون همیشه خندون باشه. خداحافظ. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.